سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال خودتون، کانال تیدی مکس ویژوال، خیلی خوش اومدید. بعد از یه دوره طولانی من گفتم که قسمت اول تیدی مکسمون رو با هم ضبط کنیم و یه تایم پیدا کردم که این ویدیو رو ضبط کنیم و توی یوتیوب آپلودش کنیم. خیلی خوشحال میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و ما رو حتما همراهی کنید. توی این جلسه آشنایی با حالا نرم افزار تیردی مکس و محیط کلی تیردی مکس رو با هم صحبت میکنیم. خب بریم سراغ تیردی مکس. ما توی تیردی مکس اولین کاری که باید بکنیم اینه که ببینیم سیستممون اصلا سیستمی هستش که به درد تیردی مکس بخوره. میام کلیک راست میکنیم روی منوی استارت. یه گزینه داره به اسم سیستم رو که روش کلیک کنیم اینجا حالا دستگاهتون رو بهتون میگه که مدلش چیه، ویندوزش چیه، رمش چیه و رمی که الان اینجا هست رم 16 دارم و مینیموم رمی که باید داشته باشید 8 حداقل و بقیه چیزها رو خیلی چیز نیستش. یعنی مثلا کور 5 و کور 7 هم داشته باشید اوکیه، یعنی سیستمتون حداقل باید مینیمم یعنی 8 رو داشته باشه، نه اینکه حالا 4 نصب نشه. ولی خب پروژه خوبتر که بخواید انجام بدید به مشکل حالا مثلا رندرینگ میخورید. این برای شروع. پس حتما رم 8 رو حتما واسه سیستم، واقعا هم نمیدونم چه پیشنهادی برای دوستان داشته باشم چون انقدر سیستم ها گرون شده و هزینه ها زیاد شده که یکم سخته واقعا خریدش. واقعا نمیدونم چجوری بتونم راهنماییتون کنم تو این داستان، ولی اگر تونستید حتما یه سیستم معمولی که رم 8 داره رو حتما بخرید. این از این داستان. مورد بعدی که با هم میخوایم صحبت کنیم در مورد این که خب هر کسی با توجه به جایگاه شغلی که داره، حالا یا توی حوزه معماری داره کار میکنه یا جای دیگه‌ای داره کار میکنه، حوزه دیگه‌ای داره کار میکنه، رشته‌های دیگه‌ای داره کار میکنه، با توجه به اون علایقی که داره میاد خب یه کاری رو انجام میده، میاد تیردی مکس یاد میگیره. یکی از کوچکترین کارهایی که ما میتونیم توی تیردی مکس انجام بدیم در مورد معماری هستش و خیلی کارهای دیگه‌ای کلا میتونیم داخل افزار تیردی مکس انجام بدیم. ما اینجا کلا اگر بخوایم تیردی مکس رو دو قسمت تقسیم کنیم، تیردی مکس قسمت مدل سازی هستش و تصویر سازی و با حالا تیردی مکس کار مختلفی میشه انجام داد. اینکه حالا شما میتونید هم انیمیشن سازی کنید، مدل سازی کنید، توی قسمت رندرینگ کار کنید. تو شرکت‌هایی که تولید کننده هستن، مثلا تولید کننده مبلمان هستن، مدلینگشون رو انجام بدید، رندر خوب براشون بگیرید و توی حوزه فریلنس کار کنید باشون. ما بریم سراغ آشنایی، خیلی من صحبت نکنم، بریم سراغ آشنایی با نرم افزار تیردی مکس. جلسه اولمون هستش. اگر حالا اتوکد بلد باشه، دوستانی که حالا معماری کردن اتوکد بلد، اتوکد خب حالا اون دستوراتی که داره اون صفحهش خیلی بهتر از اتوکد هستش، یعنی که خیلی مختصرتر هستش به نوعی و دستورات زیادی شما اینجا بیرون از محیط نرم افزار نمیبینید و داخل نرم افزار باید برید مثلا اینجا رو باز کنید، روش باز کنید، خیلی از دستورات رو پیدا کنید و استفاده کنید ازش. نکته مهم توی تیردی مکس اینه که تیردی مکس خیلی برنامه‌ای هستش که به نظر ساده میاد، یعنی توی نگاه اول شما نگاه کنید خیلی ساده است، ولی در عمق این ساده بودن بسیار هم سخت هستش. یعنی شما بخواید اگر چیزی رو مدل سازی کنید، یه آب معدنی رو بخواید حتی مدل سازی کنید، پیچیدگی خاص خودشو داره و باید برید روش رو پیدا کنید، ببینید که چجوری از راه‌های مختلف میتونید این بطری آب معدنی رو مدل سازی کنید. اولین چیزی که به چشممون میخوره موقعی که حالا تیردی مکس 2022 رو من دارم اینجا باز کردم، منوهامون هستش. قبل از این من چیزی اضافه کنم،
شما توی قسمت برای دانلود نرم افزار 3D Max میتونید از سایت‌های مختلف سایت سافت سازمان میزنید. خب توی سایت سافت ساز قسمت نرم افزار که برید 3D Max رو بزنید میتونید نرم افزار به راحتی اینجا دانلود کنید. پیشنهاد من اینه که سعی کنید حداقل 3 نسخه قبل، یعنی اگه 2025 رو سیستمتون میکشه که اوکی 2025 رو نصب کنید، اما اگر نمیکشه سیستمتون ضعیف‌تر هست حداقل آخرین نسخه که اومده 2025 هستش. شما 2022 2023 رو نصب کنید اوکی، به خاطر اینکه موقعی که ما میخوایم سیو بگیریم از 3D Max تا 3 ورژن قبل شما میتونیم سیو بگیریم. ببینید الان تا 2019 من میتونم سیو بگیرم، 2021 2020 2019 الان مکسمن 2022 تا 3 ورژن قبلش هم میتونیم. الان 2025 میتونید نهایتا تا 2022 سیو بگیره، یعنی قبل‌تر از اون دیگه نمیتونه. اگر میتونید که 2025 نصب کنید، اگر نه که 2022 نصب کنید اوکی هست. این از این مورد. برای دانلودش هم گفتم سایت‌های مختلفی هست، میتونید حالا همین سایت سافت ساز رو انتخاب کنید و برنامه رو ازش دانلود کنید، برنامه مختلف ازش دانلود کنید. خب بریم سراغ آموزشمون. این نوار ابزاری که این بالا هست، حالا منوهای مختلف رو داره، فایل، ادیت، تولز، گروپ، ویو، بهش میگن منوی تولبار. منوی تولبار هستش و قسمت مهمی هستش که خیلی کاربرد داره. 3 تا قسمت داریم که خیلی کاربرد داره. این قسمت اولش. قسمت دوم که خیلی از دستوراتمون اینجاست و ما ازش استفاده میکنیم، مثل موو، روتیت، سلکشن، قسمت مین تولبارمون هستش این قسمت. و نوار پایین ریبون اصطلاحاً بهش میگن، ریبونمون هستش، جلوتر در موردش حتما صحبت میکنیم. ولی یکی از مهمترین قسمت هامون مین تولبارمون هستش. این قسمت سمت راست که خیلی از ابزارهامون مثل کامرا، نورهامون و کشیدن هر چیزی رو بخواید اینجا سه‌بعدی انجام بدید میتونید از این بخش استفاده کنید. بخش کامنت پنل. بخش پایینمون هستش که از 0 تا 100 تقسیم بندی میشه. دوستان فقط اشتباه نکنید، 0 تا 100 زمان نیستش ها، فریم هایی هستش که برای ساخت انیمیشن استفاده میشه. و نوار سمت راستمون این پایین که تایم و نویگیشن های مختلف هستش که برای زوم استفاده میشه، زوم این زوم اوت استفاده میشه که حالا جلوتر در موردش تا جلسات بعد با هم صحبت میکنیم. یه قسمت مهم دیگه که من یادم رفت اینجا بگم و اضافه کنیم اینجا بهش، قسمت ورک اسپیس همون هستش، یعنی محیط کاریمون هستش. جا روی دیفالت هستش. حالا میتونید شما مدل مختلفش رو انتخاب کنید، ولی پیشنهاد من اینه که با همون دیفالت باشه و تغییری داخلش ندید. و قسمت بعدی ویو پورت هامون هستش. شما ببینید ما اینجا اگر مثلا یک قوری بیایم بکشیم، توی 4 تا نمای مختلف میتونیم این قوری رو ببینیم. نمای پرسپکتیو اون هستش، فرانت اون هست و تاپ و لفت. از نمای مختلف میتونیم چیزایی که میکشیم رو ببینیم. حالا ما میتونیم این ویو پورت هامون رو 2 قسمتیش کنیم، 3 قسمتیش کنیم، هر جور که اصلا اوکی هستیم میتونیم ازش استفاده کنیم. میتونیم ویو پورت هامون رو بزرگ کنیم و نمای پرسپکتیو روی قوریمون یا هر چیز دیگه‌ای که داریم کار کنیم. برای جلسه اول به نظر من تا اینجا کافیه که همین که ببینید ویو پورت ها رو بشناسید، اسم نوار ابزار بدونید، مین تولبار، کامنت پنل، تایم، نویگیشن. این قسمت هم برای ساخت انیمیشن و فریم های مختلف هستش. اشتباه نکنید دوستان،
نمیدونم فکر کنم زمان هستش. خیلی این برای ساخت انیمیشن فیلم‌های مختلف هستش و ویوپورت هامون و ورک اسپیس هامون که میتونید حالا با اینها کار کنید توی جلسه اول، ببینید که به چه شکل هستش و خیلی ساده چیزای خیلی کوچیکی رو همین ویوپورتتون بکشید و باهاش کار کنید، استارت کارتون رو بزنید با همین دستورات. اگر خواستید حالا این تمرین انجام بدید توی این جلسه، میتونید توی قسمت کامنت پنل باکس توی قسمت جیومتری باکس رو انتخاب کنید، یه باکس بکشید. اول باید کلیک راست رو نگه دارید که ابعادش مشخص بشه، بیاریدش بالا و این ارتفاعش رو تعیین میکنید. اینجا حالا میتونید ابعاد و اندازه هاش رو بدید. من نمیخواستم این جلسه اینا رو توضیح بدم، اما دیگه گفتم که هم کاملتر بشه ویدیومون، همین که دوستانی که میخوان استارت کارشون توی آموزش تیری مکس بزنن بتونن کار کنن. برای اینکه ویوپورتمون هم بزرگ بشه، Alt W که ویوپورت تو هر جلسه من میگم خدمتتون، Alt W میزنید بزرگ میشه، Alt W میزنید کوچیک میشه. و برای اینکه جابجا بتونیم کنیم هر چیزی رو 3 تا دستور داریم که خیلی مهمه و خیلی کاربرد داره. موومون هستش برای جابجاییمون استفاده میشه که کلید W میانبرش هستش، روتیتمون هستش که کلید E کلید میانبرش هست و اسکیلمون که میتونید اسکیل کنید، کوچیک یا بزرگ کنید، موو جابجاش کنید به هر سمت که میخواین. این محور مختصات هستش که هر حالا آبجکت که شما کلیک کنید محور مختصات رو میتونید ببینید داخلش که بتونید بکنید هر سمتی هم که میخواین جابجاش کنید این روی همون محور که روی زرد میشه، محور X الان قرمزه، وقتی میان روش زرد میشه آبی میشه، میخوایم بیاریمش بالا. هست یعنی تو ویوپورت های مختلف هم حتی داریم میبینیم که داره مثلا تغییر میکنه به این شکل. و روتیت هم که میانبر ایمون هستش که میتونید حالا به هر سمتی که میخواین جابجا کنید با توجه به کارتون و کارایی که براتون داره. خب این جلسه به نظرم کافیه تا همینجا و توضیحاتی که داده شد مختصر و کوتاه بود برای اینکه آشنا بشید با نرم افزار تیری مکس و بتونید استارت کارتون رو بزنید. خیلی ممنون که ما رو تا پایین ویدیو همراهی کردید. امیدوارم که توی کارتون استمرار داشته باشید، چه توی تیری مکس و چه جاهای دیگه، و بتونید که موفق باشید. ممنون از همین.